آواز جغدها. نویسنده حامد جلالی. راوی همتا. ستاره ها رو می شمردم. از خنکی بالش دلم یخ می زد. پرکه ها در هوا این ور و اون ور می رفت و زمانی که روی دماغم می نشست عطسم می گرفت. با این حال جالب بود. از صبح که خانه را کاهگل می کردیم خبری از سرفه نبود. پدرم حسابی خوابش برده بود. آخر او که فقط مرمت خانه اذیتش نمی کرد. او این روزها 1000 دغدغه داشت. دوستان گاردخانی جدیداً تمام اقتصاد روستا را به دست گرفته بودند و کارگاه تولیدی کفش پدرم داشت ورشکست می‌شد. اوضاع روستا بدجوری به هم ریخته بود. از طرفی هم ده بالا تا می‌توانست میدان را بر روستای ما تنگ‌تر می‌کرد. در این سالها آنها کشاورزیشان حسابی گرفته بود و حریفی نداشتند تا می‌توانستند می‌تاختند. بارها شده بود جلوی دورگردها را می گرفتن و آنها را از فروش اجناس خود به روستای ما باز می داشتن. خان همه چیز طلب ما هم که حاضر نبود با آنها کنار بیاید. می دانید بدبختی از همان جای شروع شد که خان فعلی رئیس قبلی را که نوچه خان ده بالایی بود با خشونت و زور کنار زد و از همان روز اول شعارش این بود که ده تبدیل به قوی ترین ده آن ناحیه شود و هرگز زیر یوغ ده بالایی ها نرویم. همین بود که زورش می آمد با آنها سازش کند. گرچه چند باری هم وا داده بود و با بزرگان رفته و دستخطی نوشته بودند. اما ده بالا که در موضع بالاتری بود مجبور به پایبندی دستخط نبود. صبح با نور شدید آفتاب که به کلم میتابید از جا بلند شدم. صحنه دلنشینی بود. آفتاب گردی از طلا روی حوض پاشیده بود و مادر کنار حوض نشسته و لباسها را میشست. خانه را یادم رفت بگویم. درخت‌های سرخ انار، انجیرهای سبز، باغچه پر از گل‌های شقایق، کاگل‌هایی با پنجره آبی فیروزه و جغدهایی که جزئی از این خانه بودند و هر اوهو اوهو سوگی را نوید می‌داد. از اجداد بگیر تا پدر بزرگ و مادر بزرگ. مادرم بنده خدا سواد درست و حسابی نداشت. فقط یک چیز را خوب می‌فهمید. آن هم عشق مادرانه بود. 2 برادر بزرگتر داشتم. پسر اول که مورد خان بود با آن یکی برای خواندن پزشکی به تهران رفته بود و تا چند روز دیگر با لقب آقای دکتر به خانه برمیگشت. باهوش خانه مان بود. همه او را ستایش میکردند. عزیز همه بود. جز برادر بزرگ نقی. از بام که پایین می آمدم در خانه باز شد. پدر زود به خانه آمده بود و این عجیب بود. حال خوشی نداشت. به محض اینکه وارد خانه شد گفت ای توف بهت خان حرومزاده، انشالله سلامم را به مادرت میرسونم. آدم اینقدر آشغال. قلیان آماده را برداشت و دود میکرد و هی تون زیر لب با خودش حرف میزد. مادر پرسید آخه چی شده مرد؟ چی میخواستی بشود؟ گارد تولیدی هم تصاحب کرد. از امروز من حاج احمدم و حوزم. صاحب هیچ چیز. کاش لااقل با زور می آمد و می گرفت. با کثافت مالی خان کاری کرد که خودم امروز به سقوط رسیدم. مادر قلبش درد گرفت و همانجا دراز کشید. نقی که آن بالا ایستاده بود زبانش باز شد. گفت پدر اینجور نگویید. خان صلاح روستا را می داند. شما توان رقابت با کفش‌های ده بالایی را نداشتید. خان باید اقتدار ده را به رخ می کشید. پدر قلیان را به سمتش پرت کرد و گفت خفخون میگی پسرک الدنگ. من در همان راه پله ها در حال پایین آمدن فقط خشکم زد و در میانه ایستادم. در دوباره کوفته شد. نکند. نه این سبک حسین بود. نگفته بود که میرسد تا غافلگیرمان کند.
ولی آنقدر حال همه‌مان بد بود که حتی حضور حسین هم تغییر ایجاد نکند. برادر بزرگ انگار آزارش می‌آمد. گفت دکتر به موقع اومدی. بابا دارد به خان فحش می‌دهد. الان هم تیمی شده اید. حسین که از ماجرا با خبر شد به شدت متغیر شد و گفت آخه چرا هیچ کس در مقابل او نمی‌ایستد؟ فردا روز گارد خان در خانه را زدند. حاج احمد را بگویید بیاید. پدر را دستبند زدند و بردند. تمام بدهی‌ها را خان داده بود و حالا طلبکار خان بود. حاج احمد هم که بعد از تعطیلی کارگاه درآمدی جز از پول معلمی و پزشکی حسین نداشت، باید زندانی میشد. دیگر خیلی سخت میشد نجاتش داد. آخر پدرم در کنار رقیب تجاری خان در برابر او فرد عصیانگری هم بود. بابا هرگز بادمجین دور قابچین نبود. او را چند باری در تجمع علیه خان دیده بودند. مادر مریض شده بود و خدا را شکر تنها شانسی که داشتیم وجود حسین بود. اما چه فایده؟ در این چند روز حسین اصلا در این عالم نبود. آمد و شدهایش را زیر نظر داشتم. هر شب تا انتهای شب مدارکی را وارسی میکرد تا روی همان کاغذها خوابش میبرد. یک روز صبح گفت من باید به شهر بروم. انشاءالله کار خان تمام است. مادر گفت نرو، همین دیروز با ده بالایی دعوا شده. پا به خیابان بگذاری ده بالایی نفلت میکنه. اما حسین گوشش به دهکار نبود. رفت. جغدهای خانه سر و صدا کردم. ترسیدم. به اتاق مادر رفتم. مادر حالش خوب بود. ناگهان همسایه‌مان با دود و فریاد آمد و گفت وای فاطمه، الهی برات بمیرم، حسین. حرفش را خورد. دیگر یادم نمی آید مادر بعد از آن واقعه حرف زده باشد. هرچه نباشد حسین دردانه مامان بود. از همه مان بیشتر او را دوست می داشت. مادر آرام، نه فریادی نه چیز دیگری، با صورتی زرد چشمان خونی به اتاق رفت. نقیچ قده بالایی ها را ناسزا می گفت. هرچند که از حسین بدش می آمد بالاخره برادرش بود. 2-3 روزی گذشت. بابا رنجور آمد. بابا هم دیگر به سختی حرف می زد. می گفت از خودم خجالت می کشم. حسین کار ده بالایی ها نبود. آزادی من حق و سکوت گارد است. گفتند می گوییم اشتباه شده، شما هم چیزی نگویید. من دیگر چگونه پدری هستم؟ ای لعنت، ای لعنت. پنجره اتاق مادرم تکانی خورد. نقی که باورش نمیشد و یکی خورده بود با عصبانیت بیرون رفت. پدرم به دنبالش. وای جغدها باز به تکاپو آمدن. خانه تا الان سیاه پوش 2 نفر شد. دیگر قاب دلنشین لباس شستن در کنار حوض هرگز در این خانه تکرار نشد. شب شد. دیگر ستاره‌ای در آسمان نبود که بشمارم. هوا راکد و بوی تعفن همه جا را برداشته بود. نقی و بابا آنقدر غیرت داشتند که من امشب در این خانه در کنار درخت‌های انار کرم خورده، انجیرهای له شده و شقایق‌های پژمرده و لگدمال شده تنها بخوابم. از پنجره فیروزه‌ای هم دیگر خبری نبود. همه سیاه شده بودند. فردا ظهر در حالی که مردم در میدان روستا برای مجازات 2 عصیانگر جمع شده بودند، صدای هوهو هوهو در حیاط خانه گوش‌ها را کر می‌کرد.